خانم ما بهتره برگردیم بریم. داخل کلبه؟ من چه نمیفهمم چی میشه. بهتره بریم. خب نوشتیم منو ببر داخل روستا. شاید اونجا یه خونه پیدا شه. داخل روستا شاید چی بهم پناه بده. خانم ما کلبه آماده بریم داخل روستا؟ چه سلامتی؟ خدا اینا برای ندارن زارا بهشون بدی حواله شدن. درست خیلی ممنون. یعنی بعد وقتی بیچاره نمیدونم رفته بود داخل تو از بذار امشب بود اینجا بمونم. نه مادر هرچی بخوای بیاد میدم. اینجا جایی نداره. یه چادر مسافرتی هست ما میذاریم اینجا. نمیشه یعنی دیگه داخل من نیست. داخل من برو. یعنی بریم؟ حالا من گفتم کسی اینجا کمک نمیکنه. تو باور نمیکنی. درست. نه خیلی ممنون اصلا. نگفت اگه جایی سوال داری بهشون. بابا برگردیم پیش رامین. میخوای برگردیم؟ برگردیم؟ گوش نمیدی تو. بمون تا من چادر بیارم. سلام خانم. امروز اومدن که برگردیم داخل کلبه. دیگه نمیشه اینجا موند. دیگه خیلی اصرار کردم من نمیتونیم اینجا بمونیم. یکم به فکر این بچه ها باش. خانم ما باید برگردیم. رامینم کلن فراموش کرده ما. حتی منم بیرون کرد. شما با 2 تا بچه تو این بیابون چیکار میخوای کنی؟ چاره ای نداری اصلا. منم خواستم راهتون کنم ولی دلم سوخت برای این بچه. بچه ها گناه دارن. بریم داخل اون کلبه. خانم ما بهتره برگردیم بریم. بریم داخل کلبه. من چه نمیفهمم چی میگی. بهتره میتونی بنویسی؟ بیا بنویس ببینم چی میگی.
بیا بنویسیم چی میگی؟ من که نفهمیدم چی گفتی. یک کاش بنویسی که برمیگردی داخل کل. یکم عادلانه فکر کن. بهتره عاقلانه فکر کنی که نمیتونی اینجا بمونی واقعا. نوشتی؟ بده ببینم چی نوشتی. خب نوشتی منو ببر داخل روستا، شاید اونجا یه خونه پیداش. داخل روستا شاید یکی بهم پناه بده. خانم ما کلبه آماده بری داخل روستا؟ کسی رو میشناسی داخل روستا؟ پس چی به جا مکان میده؟ شاید یکی باشه که مرد مهربانی باشه بهمون کمک کنه و دلش برای این بچه ها بسوزه. من که نمیفهمم. یعنی نمیخوای برگردی داخل کلبه؟ خانم اگه شما برگردی داخل کلبه رامین هم راضی میشه دیگه. ماشینم مال رامینه، مگه میشه ما با این دنبال خونه بگردیم؟ که نمیفهمم. یعنی حتما میخوای داخل روستا؟ حالا چه نظرت اینه این چادر رو جمع کن، ولی کلبه آماده بریم اونجا بهتره. بلند شد چادر رو جمع کن تا بریم. رامین حتی من هم بیرون کرد، گفت تا راضی نشی بر نگردی اینجا. بذار جلو ماشینون میوارم. ولی کسی نیست در روستا به ما پناه بده. ما میریم داخل روستا ولی کسی نیست به ما کمک کنه. شما برید داخل ماشین تا من اینا بذارم. برید داخل ماشین. ولی خانم عاقلانه فکر کنید.
کلبه آماده است، نمیشه. سوار شید. خانم ما نمیتونیم برگردیم، بهتر بریم داخل روستا. اگه کلبه آماده از داخل روستا کسی به ما مکان نمیده. رامین من هم بیرون کرد. کلبه همین نزدیکی هست، بذار بریم داخل کلبه. در روستا کسی رو نمیشناسی که به ما جا بده. داخل روستا ولی کسی نیست به ما کمک کنه. چقدر خاک میاد. اینم داخل روستا. اینجا بمونیم ببینیم. خانم پیاده شد. این هم داخل همین روستاست. پیاده شو ببینم کسی هست. ولی اینجا مثل شهر نیست.
بیا از این برو. خانم من اینجا رو اصلا بلد نیستم. رو ببینم چیزی هست. ولی چیزی نیستی به ما مکان بده. سلام مادر. خوبی سلامتی؟ مادر اینا هیچ پناهی ندارن، جا نداری بهشون بدی؟ آواره شدن؟ نه فرما به ساداجی پیرمرد یک ریچه بیشتر نداریم. چه در خدمت تو درست. خیلی ممنون. یعنی نمیتونی بهشون جا بدی؟ نه خیلی نداریم از داشتیم در خدمت تو. خیلی ممنون ببخش. یک ریچه ما همین سلطایی ساداجی پیرمرد یک خب باشه خیلی ممنون. دست در نکن. ببخش. جستجو کنیم. ممنون دست در نکن. سلام مادر. خوبی سلامتی؟ خوبی؟ سلامت. مادر جا نداری به اینا بدین؟ آواره شدن؟ دختر تونه یه بفرمایید. میگم جا نداری بهشون بدی؟ تو سیلی رو بکن. من اصلا آیره ارزای نماستانه. بچه رفت داخل. من پیشه چیزی کرده. بیا بفرمایید تا یه سویی که رو بخری. آواره شدن اینا، جایو ندارن. بیاین اینو بچینین شاید ساعتی. خیلی ممنون. باید بگردین دنبال خونه. این لاله نمیتونه حرف بزنه. بیتره؟ نه. بچه رفت داخل. نکو. این پسرتت مادر یعنی جایی نداری بهشون بدی؟ نه دا من چقدر مرتویه چقدر ایره ارزای نماسان. نتیجه سب خرجشو کنم. خود سیل بکن. هنچه پاتای نادو متیا. آواره و نمیتونه هم حرف بزنه. بدبختی نمیتونه حرف بزنه. گونجا بیده. آره. کار دیگه. ای بوچی مو. ای بوچی دونه دم دار شاپ رین منش. نه دیگه نمیشه این. برین او بالی بال من این وجیر تو نیایم. خاطر سیلی کنید. اینا همه بچه های خودتن؟ همه بچه های خودتن؟ بچه های از همی ندم همه. ندم همی ایال من همه شو من همی رو. یا سی راسی کنو ها کنی ترا کن. راس کنو. ایچا بفرمایی رو. بریزی تبریم و تو یه چوی بخری. یه چوی بخری. یه گونجی. خود بیه تا بفرما تبریم تو. بلند شو خانم بلند شو. یه تا بفرما تو. چقدر بچه داری ماشاءالله. بیا سلامت و قربونه. درست. خب با داخل. اینا چجوری ازشون نگهداری میکنی؟ نه بیا. تا یه تایی دراز کنم. بیا. بیا دادم بیا دای بشی. دیگه نداره گانجه زواست. گانجه که نداره. آیدا. مادر بفرما اینجا بشی. ببخشید مزاحم شدیم. خدا باش. چه نظامی دارم. پسر بزرگت کجاست؟ پسرت کجاست؟ چون اینا بچه هاشن. نه نه من کارگری رو این کورو. نه من همینون هم برسازونم. دختر زونی. دختر
گیر من بغلم ای دختر مادر اینا آواره شدن، هرچی یه کلبه‌ای دارن داخل اون، یه کلبه‌ای دارن داخل همون بیابون. الان گوش نمیده، میگه بر نمیگردم اونجا. الان هی میگرده بگه ببینن کی بهمون جا میده، کسی هم نیست بهشون کمک. بجار من زاویه جیرتیانا پس سیدم تو کن سید من او تو کن کلی چتا کلی چک کلیو اجای پیش شیر میده درسته. نه شما هم کلی بچه دارید، نمیشه. اشیو شای من اینو سوسه این همینجا زندگی میکنید؟ بله همینجا زندگی میکنید؟ همین زندگی همین بیا نرو بیا. این بچه چقدر با بچه ها راحته؟ بیا داخل. برو مادر اگه یه جایی پیدا بشه براشون خیلی خوب میشه. بدبخت بیچاره نمیدونم رفته بود داخل کوه، از درخت پر شد دیگه، چند ماهی مجروح بود و بیمار بود. بردیمش بیمارستان هم بردیمش، ولی همونطور فلج بود. خب دیگه تونست راه بره ولی الان نمیتونه حرف بزنه. این بچه کجا رفته؟ بچه داره بازی میکنه. چه گناه داره دفعه؟ بلند شو چقدر برو بلند شو بشی همینجا. بچه ها باهاش بازی کنید تا ببینن یه جا براشون پیدا میکنن. دست در نکن. اسمش چیه؟ آیدا. آره آیدا حالا میخوای چیکار کنی؟ مادر جا داری بهشون بدی؟ مینو ها مینو ندارم. پس ما باید بگردیم دنبال. اگر یه ها داخلی ما بیایم نه نمیشه اینجوری، شلوغ میشه، بچه‌ها خودت هست. خب اچه پیش شدی اچه بیره قلامت بیم زان نیست اما سیله در چردی آره نمیشه. خب دست در نک اچه دلوسی این خواهر میسوز بمون الان من بچه تو میارم، بمونم اینجا. بیا بلند شو بیا. بلند شو. آیدا بلند شو. بلند شو. بیا بری داخل. بچه خودی من بش. علی کرم داره بازی میکنه ولش کن. خدا زان ندارم اچه همه دیگر داشتم زان ندارم اچه همه دیگر داشتم امیرم اون دیگر بار امیر بچه میتونی سلام رفتی زان ندارم جایزم بیاریم داشت جا بیم سلام خوبی؟ بدم
نمیتونه حرف بزنه. نه نه لازم واسه یه توی بخور بیا چای نمت داشت یه توی بخور بیا این بسکت بخور یه توی بخور یه توی بخور مشوره یه توی بخور خواهر شما جا نداری بهشون بدی؟ جانیگو من نبیدیم سندیش بس ایران تبی بس جانیه چه گم بیا بید طریقی همه بیر همه عذاب بیر نمیشه یا شلوغه. اگر چی دلت نیست کنه ویدوار یا ویدوار یا این کرم الله امیر الله علی سوسی سوسی پس بهتر ما بریم از این. خانم بلند شو الان که جا نداره با بگردیم دنبال مکان. این خانه یا چطوری؟ نوستان بیان کنوستان خدایا خدایا کمک کن خدایا کمک کن بیا یا گستاف نیست خواهر شما جا نداری بهشون بدی؟ نه والا نازانه نه گناه دارن آواره شدن نمیدونن کجا. خانم بهتر بلند شیم بریم از اینجا. ما باید دنبال مکان بگردیم. یه خونه ای ببینی پیدا میشیم. باید بریم. جا نداریم. خیلی ممنون دست در نکن. ببخشید. باشه خیلی ممنون. ما باید بریم. بلند شو بریم. بلند شو. بیا بریم. پس ما کجا جستجو کنیم دوم؟ باید بگردیم. خیلی ممنون خداحافظ. هوا هم داره تاریک میشه. پرس از زمینه سلام مادر. خوبی سلامتی؟ مادر میگم یه مکانی نداری به اینا بدی؟ آواره شدن؟ نه نداریم زورخان نداریم. یعنی نمیشه؟ نه نداریم سیل را روزگار ما بکنه بعد بشینیم. دست در نکنه ممنون. خانم بیا ببینیم چی میگه. یعنی کسی پیدا نمیشه به ما یه خونه بده؟ این ما چی نداریم پرس که شاید هم پیدا بود اما مانی نداریم. پس باید کجا بریم ما؟ هم بگردیم شاید هم پیدا بشه اما مانی نداریم که درست خب بریم دوباره. خیلی ممنون ببخشید. دست در نکن. خانم گفتن اینجا کسی به ما مکان نمیده. باور نمی‌کنی تو.
حالا ما نمیتونیم اینجا بمونیم. چرا نمیخوای باور کنی؟ بیا از این ور برو، نرو. بیا بریم بیا بریم بیا بریم. آره برو برو برو. داخل روستا کسی نیست به ما خونه بده. بیا بریم. برو حرکت کن. بریم پیش اون خونه هم شاید بپرسم. خانم کسی نیست اینجا به ما مکان بده. برو از اون ور برو. بیا از این ور برو. خانم ما بهتره برگردیم داخل همون کلبه. بی خودی دارین جستجو میکنیم. از این ور برو. بریم پیش این خونه. خانم اونجا یه خونه همون پایین هست. یه پرسی همونجا. بیا بچه برو. کسی نیست اینجا به ما مکان بده. ما بهتره برگردیم داخل همون کلبه. یعنی کسی اینجا ما رو نمیشناسه. باور کن. بیا بریم بیا. بودو بودو بودو. بیا به دست رو بده من. یه پرسی اینجا بکن. سلام پدر. سلام. پدر خوبی؟ خوبی آره خوبی. سلامت. سلامت. یعنی مکانی جایی خونه نداره به اینا بدی؟ من همه سلام نکردم نیدم فقط لو خانم من بگم شاید اصلاح داشت. درست. خب برو پیش اون خانم دست در نکن. جایی برای ساعت اشتو یا اصلاح داشتم. خیلی ممنون. یا بفرمایید. ممنون دست در. من ازش بپرسم. سلام مادر. خوبی سلامتی؟ مادر یه مکانی جایی خونه نداری به اینا بدی؟ والا پس چی داد آقا همه خمه گردان ندارم که به میگو ندارم. اینا آواره هستن الان شبه. نمیتونی بهشون جا بدی؟ بی قضاری خیلی برای بر. یعنی جای نداری؟ ندارم چی به کسی بده. خب خیلی ممنون. خمه هی گردان. خداحافظ. ما جایی نداریم اینجا. برو من اینو میارم.
بهتر نیست بریم داخل همین کلبه؟ خانم بره داخل این کلبه؟ نه ها؟ نه چرا؟ کلبه ایستمه راست کسی کرو خانم رحم کن بذاری شب و 2 شب اینجا بمونه. نه یه بیش ننید یه پتنی دونید گناه دارن اینا. گناه داشته برو باید دیمین برو چنا ایت بذاری امشب و اینجا بمونن 2 نه شب. نه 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 مادر هرچی بخوای بهت میگم. ایت اینجا جایی نداره. ببین یه چادر مسافرتی هست ما میزنیم اینجا. بره نمیشه یعنی؟ نه یه داخل من نیست داخل من نیست برو یعنی بریم؟ برو ها خانم من گفتم کسی اینجا به ما کمک نمیکنه. نه تو باور نمیکنی. نه ما خود داخل من نیست تو رو رفتی خواب یا میخواد توش رفت کنم تا بیا یعنی نمیشه بهشون جا بدی؟ بله بخش باش برو حرکت. خانم ولی اگه یه کارو میکردی ثواب میکردی، یعنی الان گناه بزرگی کردی. نه خدا و چیزی نداره هر پداشتمه باشیدم برچه بخون نداره باشه خدا. من گفتم نمیشه اینجا مون. کل روستا رو ما جستجو کردیم کسی نیست به ما جا بده، چون کسی رو من نمیشناسم اینجا. با این بچه ها های کجا بری؟ گفتم برگرد پیش رامین با داخل کلبه. شما به من گوش نمیدی. بلش کو بذار خوش بده. برو حرکت کن. برو حرکت کن. خانم یه پرسجوی هم اینجا تو این ده کن ولی کسی نیست به ما جا بده. باید برگردیم. آخر همون کلبه راحت تریم. یه پرسجوی هم اینجا کن ببینیم. سلام مادر. مادر این نمیتونه حرف بزنه. آره الان گفتم جا نداری بهشون بدی؟ مادر ما خود زاها نداری این بس خمو بود حالا بریم پیش اون آقا. نه برای ما شما همسرشونی؟ ها خود رو چه زانی برای زایده من ذاتونی باشه خانم بیا حرکت کن بیا. خانم شما هم بیا هم یه بهشون التماس که شاید بهمون بده. اینجا خونه خودته؟ ها خانم حرکت کن بیا. نمیتونه حرف بزنه. گناه داره سلام آقا. سلام خوبی سلامتی؟ آقا یه مکانی نداری به اینا بدی یه جایی خونه ای؟ یه اینا آواره شدن نمیدونن کجا برن. این منطقه دومه نرفتی؟ همه داره جستجو کردن. پایین
کجا؟ جایی داره. کجا؟ برو پایین‌تر از- رفتم همه جا رفتم، حتی کسی یک کلبه اونجا بود گفت یه شب هم نمیتونی اینجا بمونی. الان آشنا دارم اونجا زنگ میزنم. کجا؟ اینجا جا نداره. من دست خودم نیست. یعنی اینا هیچ جایی بهشون نمیدی؟ گناه دارن. جا الان بچه‌ها خودم هست. خودمون هستیم. خانم شما نمیتونی بهشون جا بدی؟ این همسرتونه؟ آره. درست. خب خانم بهتر از اینجا بریم. آقا خیلی ممنون، ببخشید. دست در نکنه. ببخشید. حرکت کن بریم پیشون آقا هم بریم. پیشون آقا پایین. کسی اینجا نیست به ما کمک کنه. سلام آقا. سلام. وقت بخیر، خوبی؟ سلامتی؟ قربانم. میگم یه جایی خونه ای چیزی نداره به اینا بده؟ این خانم نمیتونه حرف بزنه، آواره شده. والا خونه ندارم، این خونه مال خودمه. درست. یه ساعت هم دو ساعت هم واسه داریم داخل زندگی میکنیم. اگر میخوای بیا داخل ما جای دیگه. نه خیلی ممنون، دست در نکن. والا نه گفتم یه جایی سراغ داری نه بهشون؟ سراغ نداره، خود باید بری شهر خود جنون چیز گیر نمیاد شهر. درسته. اونجا شهر گیر بیاد، ولی داشت روسایی پی نکنن گیر بیاد. خونه چیز گیر نمیاد. یه وقت توکل تو به خدا. الان نمیدونیم ما کجا بریم. این باغ خودته؟ بله بله. این خانم آواره شده، الان هم نمیتونه حرف بزنه. یه کلبه داریم داخل همون بیابون، آره. گوش نمیدی، میگه نمیخوام برگردم اونجا، وگرنه جا هست. سخته برو اونجا. زندگی اونجا سخته برای. حالا هم بدبختی نمیتونه حرف بزنه. متاسفم والا. پس سراغ نداره اینجا؟ نه. شهر هم دوره. ساخته نیست کمکش کنم. شرمنده‌تونم. کسی هم نیست بهمون یه اجاره بده، ولی روستایه نمیشه اجاره. میگن روستا گیر نمیاد. شاید بری تو شهر گیر خودت میدونی. آره امکانات همیشه بالایی. خرج بالایی، همیشه بالایی. درست. گیر نمیاد. پس باید بریم. خیلی ممنون. بابا بشینید تا برای ببخشید. نه برای خیلی خونه. ممنون. دست در نکن. یا چایی، غذایی چی؟ ممنون، مثلا دست در نکن. گوشتشون نیستن؟ نه ممنون، دست در. ببخشید. خواهش کنین خدا بالاخره کمکش کنه. خداحافظ. خداحافظ. برو بریم. کوچولو سلام. گناه دارن، نمیدونن کجا برن. خیلی. ببخشید. خواهش کنین خداحافظ. خدا کمکشون کنه. یا علی. ممنون. خانم ببین جا نیست، کسی هم نیست به ما. راست میگه، اینجا که شهر نیست که خانه اجاره بده، روستاست، مردم خودشون هم خونه ندارن. خانم بهتره برگردیم داخل همون کلبه. بریم داخل کلبه. اینجا هم قفله. خونه مردم نمون، اینجا قفله. بهتر بریم تا دوباره ماشین رو بیارم چادر مسافرتی بزنیم. خانم همینجا بمونی تا من برم ماشین و چادر اینا رو بیارم برپا. منتظر بمونید، بیاین هم بگیر. من بهت گفتم جا نیست اینجا. ما با برگردیم پیش رامین. میخوای برگردیم؟ برگردیم؟ گوش نمیدی تو. بمونی تا من چادر رو بیارم.